Islamic Research Center. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صدق الله. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. ای اولاد یعقوب علیه السلام یاد کنید آن نعمت را که من بالای شما انعام احسان کردم و انی فضلتکم علی العالمین و ما شما را برتری فضیلت دادم بر عالمین واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا بترسید از آن روزی که بدله داده نمی شود هیچ نفس در بدل نفسی دیگر ولا یقبل منها عدل و همچنین قبول کرده نمی شود در مقابل یک شخص در مقابل گرفتار شخص کدام بدله ولا تنفعها شفاعه و همچنین شفاعتی کسی سفارشی کسی قابل قبول نیست و امکان ندارد ولا هم ینصرون و همچنین کدام مددگار هم نمی باشد. در ابتدای سورت الله رب العالمین این دو آیت را ذکر کرده بود. دوباره در اینجا وارد کرده است، ذکر کرده است به خاطر این که تا که اینها نعمتهای خداوند را اگر فراموش کردن گوشزد کرده شود، یاد آور کرده شوند، تا که
بیهوشی بی‌پروایی خود را مد نظر داشته به محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ایمان بیارن. الله رب العالمین برای پیغمبرش قرآن کریم را نزول فرموده و در این آیات اهل کتاب را مخاطب است، یهود و نصارا را، بنی اسرائیل را، اولاد یعقوب علیه السلام را، که شما آن نعمات احساناتی که من بر بالای شما کردم، بر بالای شما فراوان کردم، برای شما دادم، آن نعمتها را فراموش نکنید، به یاد داشته باشید. و این قرآن کریم و این رسولی که من مبعوث کردم برای شما معلوم است. شما اهل علم، اهل تورات انجیل می باشید. اوصاف محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحابش در تورات نیز موجود می باشد، برایشان معلوم بود. این نعمات را الله تذکره می کند، یادآور می شود تا که اینها احساس کنند، تا اینها غور و فکر کنند که یقینا ما در تورات اوصاف این آخر خاتم الرسل را، خاتم النبیین را خواندیم، شنیدیم، تذکره شده است، اوصافش معلوم است برای من. لیکن با وجود این قدر در غفلت افتیدن، در غفلت، در چاه غفلت افتیدن که هیچی در ذهنیتشان، در مفکورهشان، در اذهانهایشان، در معاملاتشان احساس نمیکنن که از ما پرسان می شود، ما همچنین موت بالای ما می آید، از ما حساب و کتاب می شود. لہذا با وجود دانستن علمشان، با وجود اوصاف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را پای بردن، اینها منکر رسالت بودند، رسالت محمد رسول الله را، قرآن کریم را تسلیم نداشتند. الله رب العالمین در آیت دوم ارشاد می فرماید اگر شما رسالتی رسولی که من روان کردم رسالت چرا نمیپذیرید و قرآن که برایش نازل کردم این قرآن را شما حقانیت را تسلیم ندارید، از آن روز نمی ترسید که یک روز پیش رو است می آید، در آن روز کدام بدله، کدام جزیه، کدام فدیه داده نمی شود، گرفته نمی شود که انسان سفارشی پیش کند، یاری، دوستی، تعلقاتی که در دنیا دارد اینها همچنین در دفتر دیوان، در قضاوتها، عدالتها وجود دارد که انسان پیسه، سرمایه پیش کند، جان خود را و عزیز قریب خود را از حکم قاضی، از قید خانه رها بسازد. این معاملات دنیایی است، در آخرت چنین معاملات نمی باشد. در روز قیامت عدل انصاف قضاوت برحق می باشد، قاضی برحق ترازوی عدل انصاف را گذاشته، الله رب العالمین در میان بندگانش، در میان مخالفین، منکرین قیامت، کفار، عدل انصاف کرده می شود. لہذا الله رب العالمین ارشاد می فرماید از آن روز بترسید که هیچ نفس در بدل نفس داده نمی شود، قبول کرده نمی شود، جزیه داده نمی شود، فدیه قبول کرده نمی شود، رشوت گرفته و داده نمی شود، سفارشی، شفاعت، یاری، دوستی در آن روز امکان ندارد. فقط و فقط عمل صالح برای انسان ضروری می باشد. فقط عمل صالح انسان را از گرفت از عذاب خداوند رها می بخشد، نجات می بخشد. در آن روز کدام مددگار، کدام حامی، کدام قنبه و قبیله، نسب و حسب را دیده نمی شود که پیش روی انسان آمده و با یک دیگری همدردی کنند. چرا؟
این معامله دنیایی و آن معامله آخرتی دیگر می باشد. این فکر اندیشه را کسی نداشته باشد، چنانچه در معاشره بعضی در درباره ها، بعضی پیرها، بعضی مردمانی که خود را من حیث کلان دانستند دیگر مردم ها را گمراه میکنند. برای مریدین شما میگوید شما خدمت ما را بکنید، ما میتوانیم که در نزد خداوند من حیث سفارش جور شده شما را از عذاب خداوند نجات ببخشیم. این یک قصه و کهانی میبوده باشد. نجات برای انسان فقط عمل صالح وسیله و نجات میگردد. با گفتن کسی با قصه و کهانی که در دنیا برای دیگر مردم ها اینها یک راه حل، راه خورد و نوش به خاطر خودشان واضح کردن، مردم را دنبال خودشان را روان کردن تا که از مردم مال بگیرند به خاطر منفعت دنیاییشان، به خاطر چند روز زیست زندگانیشان عمل خود را، ایمان خود را فروختن، مرد خودشان گمراه و دیگران را هم گمراه کردند. لهذا ولا هم ینصرون، در آن روز کدام مددگاری برای اینها نمی باشد، کدام حامی و کمک کننده برای اینها، کدام معاون نمی باشد. و اذ ابتلی ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن، الله رب العالمین امتحان کرد، آزمایش کرد ابراهیم علیه السلام را. ابراهیم علیه السلام را پروردگارش امتحان گرفت، امتحان آزمایش گرفت بکلمات، بچند کلمات. فاتمهن، ابراهیم علیه السلام آن آزمایش و امتحانات را مکمل کرد. در امتحان خداوند، آزمایش خداوند، حضرت ابراهیم علیه السلام کامیاب شد. قال اینی جاعلک للناس اماما، الله رب العالمین برای ابراهیم علیه السلام گفت ما تو را پیش امام مردم میگردانم، ما تو را من حیث امام پیشوای مردمان میگردانم. قال و من ذریتی، ابراهیم علیه السلام در جواب قول خداوند گفت الله از ذریه ما، از اولاد ما همچنین پیشوا بگردان، امام بگردان. قال لا ینال عهد الظالمین، الله رب العالمین جواب داد عهد من، امامت، این خطابت، این مقام برای مردم ظالم نمی رسد، برای آنها میسر نمی شود. برای کسانی که ظالم بوده باشند برای آنها این مقام، این فضیلت نمی رسد، برایشان داده نمی شود. و اذ ابتلی ابراهیم ربه بکلمات، عبارت از کلمات از نگاه احادیث و اقوال مفسرین، ناخن، قطع کردن ناخنها، قطع کردن، کوتاه کردن بروتها و موهای زیر بغل و همچنین فرق در میان مویها، دشا کردن مویها و همچنین موهای زیر ناف و همچنین ختنه کردن، قربانی کردن، مسواک کردن، مهمان نوازی، این تمام مسائل شرعی و احکام می باشند. اینها در کلمات شامل می باشند. حضرت ابراهیم علیه السلام اولین شخصی بود که این تمام سنت ها را انجام داد، جاری کرد. لهذا خداوند برای پیغمبرش گفت فاتبع ملت ابراهیم حنیفا، ملت ابراهیم را پیروی کن. الله رب العالمین همچنین مسائل قربانی، الله بر ابراهیم علیه السلام گفت پسرت را قربان کن. در میدان ذبحگاه برده
به خاطر رضای خداوند خواست که قربانی کند، لیکن الله رب العالمین در بدل آن دنبه از طرف جنت در جای اسماعیل علیه السلام آورده، اسماعیل علیه السلام را زنده گذاشت و آن دنبه را ذبح کرد. این کلماتی بود که ابراهیم علیه السلام نزد خداوند انجام داد. همچنین در مقابل نمرودیان جوان مردانه مرد موحدی بود، گذشت که مقابله کرد، سستی را اختیار نکرد، مبارزه را علی آن کفار سرکشان انجام داد. تا مردم ستاره پرست، آتش پرست، آفتاب مهتاب پرستی بودند، آنها دعوای خدایی میکردند، لیکن مرد مبارز، مرد موحد، اولین شخصی که توحید را بر نزد مردمان اعلان کرد با آوازی بلند، دلیری و شجاعتمندانه، ابراهیم علیه السلام است. لہذا الله رب العالمین برای امت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمودند که فأتمهن، ما ابراهیم را آزمایش در آزمایش خود گرفتم، آزماندم، امتحان از او گرفتم، در تمام آزمایش ها و امتحانات کامیاب شد، کامیاب برآمد. لہذا برایش خوشخبری دادم که ابراهیم، ما ترا برای مردمان که بعد از تو آینده هستند من حیث پیشوا موحد میگردانم. و ایمان سلسله انبیاء و رسول از نسل تو همچنین تو را و از نسلت میگردانم. ابراهیم علیه السلام گفت الله از ذریه ما، از اولاد ما امام بساز. لیکن الله رب العالمین یک قید گذاشت که میرا عهد امامت، این پیشوا برای اشخاصهای ظالم نمیرسد، برایشان داده نمیشود. به این معنا از ذریه ابراهیم علیه السلام موحد هم میباشه و ظالم هم میباشه. کسانی که اهل وایسا موحد بودن، اهل لایق مناسب بودن، الله رب العالمین پیغمبر رسول منتخب کرد. و کسانی که ظالم بودن از ذریه ابراهیم علیه السلام برایشان امامت میسر نشد، مقام اعزاز میسر نشد. لہذا برای هر فرد مسلمان باید چنانچه مردم یهود، نصارا، مشرکین دعوا میکردن که ابراهیم در ملت ما بود، نه یهود، مردم یهود میگفتن، نصارا همچنین میگفتن که در ملت ما بود، مردم مشرکین همچنین زعم باطل داشتن که ابراهیم در ملت ما بود. خداوند برای پیغمبرش میگه از آنها بپرس، اگر اینها بر دعوایشان صادق و راسخ هستند که یهودی و نصرانی مشرکین ادعا میکنند که ابراهیم در ملت ما بود، در مذهب و عقیده ما بود، خداوند جواب داد ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولكن کان حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. هر سه جماعت را مذاهب را رد کرد، گفت ابراهیم مرد موحد بود، نه مشرک بود، نه یهودی بود، نه نصرانی بود، بلکه موحد بود، ملت واحد بود، بر توحید راسخیت داشت، صداقت داشت. اگر شما بر توحید اقرار داره، راسخیت دارید، رسالتی پیغمبری که من روان کردم بپذیره، کتابی که برایش نازل کردم این کتاب را تصدیق کنید. لیکن معلوم شود که شما با زبانتان دعوا داره، در عملتان خالی می باشه، در عملتان خیانت دارید، شما زبانتان موافق قلبتان نمی باشد. چرا؟ خداوند
در شأن ابراهیم علیه السلام ارشاد می فرماید که ابراهیم حنیف مسلما بود، منقاد فرمان بردار بود، مرد موحد راسخ بود، صداقت داشت در گفته خداوند، امتحانات خداوند، آزمایش های خداوند مکمل طور پر کامیاب شد، به طور کلی کامیاب شد. لہذا این اعزاز، این مقام برای آن اشخاص هایی است که خداوند را زیاده معلوم می باشد. از هر جماعت، از هر گروه، از هر نسلی که پیغمبر رسول بخواه که بفرسته، خداوند را زیاده معلوم می باشد. برای هیچ گروه جماعت حقیقت معلوم نمی باشد که از کدام خاندان نسل پیغمبر می آید. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على النبي.